به من دروغ گفتی. چی؟ به من میگی دروغگو؟ تو به من میگی دروغگو؟ در اصل دروغگو تویی. به من میگفت زنمون بهم ظلم میکنه، زندگی رو برام جهنم کرده، میخواد منو بکشه. نمیدونم اینو میخواد به عقده عوضی در بیاره. همش این حرفا رو میزدی. واقعیت اینه که مامان این همه ما رو فریب داده. من هیچ دروغی نگفتم شفق. تو که میدونی. چرا از اون میپرسی شفق؟ من بهت میگم. من همین الان از پیش زنموش اومدم. زنمو؟ آره زنموت. مامان این همه خونوادش دروغگوان. زنموش اول خودشو به جای مادر بزرگش جا زد. شفق تو میدونی این قراره با کی ازدواج کنه؟ با پسرموش. اون قراره به زودی از خارج بیاد. امروز خود زنموش بهم گفت. نه من با اون ازدواج نمی کنم. من قراره با نوید ازدواج کنم. دروغ نگو.